روزی دو دوست با پای پیاده از جاده‌ای در بیابان عبور می‌کردند. بین راه سر موضوعی اختلاف پیدا کردند و به مشاجره پرداختند. ناگهان یکی از آنها از سر خشم بر چهره دیگری سیلی زد. دوستی که سیلی خورده بود سخت آزرده خاطر شد، ولی بدون آنکه چیزی بگوید روی شنهای بیابان نوشت: امروز بهترین دوست من بر چهره هم سیلی زد. آن دو کنار یکدیگر به راه خود ادامه دادند تا به یک آبادی رسیدند. تصمیم گرفتند قدری آنجا بمانند و کنار برکه آب استراحت کنند. ناگهان شخصی که سیلی خورده بود سر خورد و در آب افتاد تا جایی که نزدیک بود غرق شود. دوستش به کمکش شتافت و او را نجات داد. بعد از آن که از غرق شدن نجات یافت، بر روی صخره‌ای سنگی این جمله را حک کرد: امروز بهترین دوستم جان مرا نجات داد. دوستش با تعجب پرسید: پس از آن که من با سیلی تو را آزردم، تو آن جمله را روی شنهای بیابان نوشتی، ولی حالا این جمله را روی تخت سنگ حک می‌کنی؟ دیگری لبخند زد و گفت: وقتی کسی ما را آزار می‌دهد، باید روی شنهای صحرا بنویسیم تا بادهای بخشش آن را پاک کند، ولی وقتی کسی محبتی در حق ما می‌کند، باید آن را روی سنگ حک کنیم تا هیچ بادی نتواند آن را از بین ببرد. حواسمان باشد، به کوتاهی زندگی عمر به همین آسانی می‌گذرد. بیاییم مهربان باشیم و آرامش به یکدیگر هدیه دهیم. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و اون رو برای بهترین دوستانتون ارسال کنید. التماس دعا.